اجمعین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران و خواهران بسیار گرامی و عزیز، قبلا همه شما را باز هم به این ماه مبارک، به این ماه بسیار پرثواب تبریک و تهنیت میگویم و از خدای مهربان خواهان هستم که خداوند این ماهی را که ما و شما روزه می‌داریم و درگاهش مقبول بگرداند و آن ثوابها و پاداش‌های را که در این ماه مبارک الله مهربان جای داده است، وعده کرده است، الله برای ما و شما نصیب گرداند. و از خدای مهربان خواهانی هستیم که خداوند بندگانی بودند که مثل ما و شما محب این ماه مبارک بودند، دوستدار این ماه مبارک بودند، ولی با سبب ناتوانی، با سبب عاجزی، با سبب بیماری آنها روزه داشته نتوانستند. از خدای مهربان خواهانی هستیم که خداوند این زمره بندگانش هم آن مشکلات هایی که مانع روزه اونها، سد راه روزه اونها شد، خداوند با فضل کرمش برطرف گردانه و تا خدای مهربان حد اقل یک هفته هم که اگر از این ماه روزه داشته توانم تا از این ماه مبارک برخوردار شود. و از خدای مهربان خواهانی هستم که خداوند گذشتگان همه ما و شما را رحمت و مغفرت گرداند، بیماری هامون خدای مهربان شفای کامل تیاد، مسافر هامون هر جا باشند خدای مهربان در پناه رحمت و عصمتش نگهبان باشد. و از الله مهربان خواهانی هستم که خداوند در این دیار ما و شما، در این تاجیکستان عزیز ما و شما هم خدای مهربان همیشه خوبی ها را، همیشه نیکی ها را، همیشه برکات خودش نازل فرمایه و پایدار نگه داره و خدای مهربان هر یک مشکلات ها و هر یک سختی هایی که دامن بندگان خدا را گرفته است خداوند با فضل کرمش دور گردانه. و از الله مهربان خواهانی هستم که خدای مهربان تمام نفرانی که برای بهبودی این جامعه ما، بهبودی این دیار ما، علل خصوص از رهبر دولت که زحمت ها و مهنت ها و آبادی ها در بی نهایت و بسیار دستی کلان دارند و تلاش زیاد دارند، خداوند تنشان صحت و ایمانشون کامل نگه دارد. برادران عزیز و گرامی، چگونه که من وعده کرده بودم که چند سوال های باقی مانده است من برای شما جواب گردانم. اینجا سوال ها در پیش من خیلی زیاد آمدن، ولی تا همان 40 یا 50 دقیقه که قوت جواب گفتن اینها را داریم، انشاءالله چندی را که جواب گفتم، باز خدا خواهد در نوبت های آینده اکو دیگر ما پخش های مستقیمی که میکردیم، این بچه ها همین شبکه نور تیوی به خلاصه آمدن که مقصد اون پخش های مستقیم ترک میکنن و با طریق های خودشان قطعی مقصد آمده از ما جواب این سوال ها را میگیرن. از این لحاظ انشاءالله من سوال های شما را خدا خواهد جواب میگردانم و در همین بین شما پیگیری کردن گیرین. خدا خواهد در دوام یک هفته اگر الله مهربان یگان آسیب و باز یگان مشکلات پیش نآید، اگر خدا خواهد من در دوام همین هفته تا شاید 3 بار تا شاید 4 بار سوال های شما را مقصد من جواب گردانم.
پیش از این سوال ها را جواب گرداندن، حدیث در ذهنم آمد که جناب امام ابو هریره که حدیث متفق علیه، هم جناب امام بخاری هم جناب امام مسلم رحمت الله علیهما برای ما و شما در کتابهاشون آوردن که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. هر کسی که اگر این ماه مبارک از روی ایمانداریش، از روی اخلاصش، از روی آنه که این فرموده الله است، از روی آنه که در داخل این پاداش و ثوابی زیاد است، اگر روزه بدارد، خداوند در عوض این ماه مبارک برادران و خواهران عزیز، چند سالی که ما مبتلای خطا و گناه باشیم همش به طفیل این ماه مبارک نابود میکرده است. یعنی نامه اعمال ما و شما را در صحیفه هایش که گناه ها کردیم، کمبودی ها کردیم، خداوند با طفیل این ماه مبارک نابود میگرداند. فقط شرطش همین، از روی ایمانداری، از روی اخلاص، از روی محبت، از روی آنه که الله این ماه را روزه داشتنش به گردن ما فرض گردانید و از روی آنه که در داخل این بسیار اجر بزرگ است. با همین نیت هر کسی ما اگر روزه داریم، خدای مهربان گناهان ما و شما را عفو و گناهان ما و شما را نابود میکرده است. از الله مهربان خواهان هستیم که خداوند نیتهای ما را، مقصدهای ما را هم موافق این حدیث مبارک بگرداند. میایم برادران و خواهران عزیز به سوال ها. اینجا در دو سوال من شاید که یک 40 یا 50 دقیقه را وقت گیرم، برای همین ایرا من به نوبت دیگر میگذرانم که اینجا دو سوال آمده است که خیلی وقتهای زیاد در کار. یکم سوالش همین است که مرده میشنود یا نمیشنود، یا در قبر روح عذاب داده میشود یا جسم. این یک موضوع علاهیده. موضوع دویمی که در اینجا برای من سوال دادن از کی بودن دجال، یعنی از نشانه های آخر الزمان، نشانه های کلان. یعنی ما در آمدن قیامت یکی نشانه های خور داریم و نشانه های کلان داریم. انشاءالله من این نشانه های کلانی که آمدن دجال و بیرون شدن یعجوج و معجوج و همچنان بیرون شدن دابت الارض که این در سوره مبارکه نحل یعنی زنبور خداوند این دابت الارض آورد، از حیوانی هست که خدای مهربان ایرا از داخل زمین بیرون میکند و این با مردم سخن میگوید و حتی نفرهایی را که به آیات قرآن اگر ایمان نداشته باشند میگه در بینی هاشون، بعضی روایت ها در پیشانی هاشون نویسانده می شود که این آدم ایمان ندارد، این آدم ایمان دارد. خدا خواهد من درباره اینها برای شما با مفصلا برنامه دیگه ده خدا خواهد به سمع شما از روی خبرهای معتمدی که در کتاب ها آمده است به سمع شما ایرا می رسانم. الحال باشد سوال های باقی را من می خوانم و برای شما جواب می گردانم. بابای حاجی میرزا درباره ابن تیمیه نقل میکردید که بعضی ها میگویند وهابی بود، بعضی ها میگویند که اون شخص عالم بود، از اهل سنت بود، بعضی ها میگن سلفی بود. خلاص همین شخصیت برای ما معرفی میکردیم. برادران عزیز، این ابن تیمیه با همین ابن تیمیه بسیار معروف و مشهور است. این 1263 میلادی تولدش است و 1328 میلادی وفاتش است. یعنی همگی این 65 سال عمر دیدن. نام اصل این آدم احمد ابن عبدالحلیم ابن عبدالسلام حرانی هستند. این حران همون شهری که در دمشق
جای زیستشان بودن، این مقصد از همون دهه‌ای هست که این آدم از همونجا در همونجا تولد شدن. و همین خاطر بسیاری وقت ابن تیمیه حرانی میگن. ولی شاگردهاش، برادران عزیز و گرامی، بسیار شاگردهای مشهوری داشت و مثال ابن قیم جوزی و شمس الدین ذهبی، همچنان ابن رجب حنبلی و ابن کثیر، بسیار تفسیری معروف و مشهوری دارند. خلاص انا این اهل سنت و الجماعه هستند. حتی خدا رحمت کند بعضی از کتاب‌های معروف و مشهور ما و شما، مثل حتی همین رد المحتار ابن عابدین شامی که این ابن تیمیه را همچون یک شیخ الاسلام میگوید یا عنوان شیخیش میتید. خب بعضی از دانشمندها او را همچون حافظ میگویند، عالم هم میشمارند. خلاص یعنی این آدم در کتابها همچون عنوانهای عالم و حافظ و شیخ الاسلام و اینها را داراست. ولی برادران عزیز، مذهبش مذهب حنبلی بود و در بسیاری از مسئله ها که مسئله های حتی همین گوییم رسیدن ثواب بر مرده، همچنان در باب زکات، همچنان در باب سه طلاقه، بسیار با مذهب خودمان اختلافاش وجود دارد. از این لحاظ برادر عزیز، خیلی هر کسی که سوال کرده است برای شما اینقدر معلوماتش کفایت میکند. ولی من در اینجا ایستاده قید کردنیم که شکر الله مهربان در مذهبی که ما و شما قرار داریم، مذهب ابو حنیفه، خود حضرت امام ابو حنیفه و تمام شاگردهاش و مذهبش، برادران عزیز، همه مسئله و مسائل هایی که برای ما لازم و درکار است، از کدام بابی که باشد، اینا مهنت ها کردن، زحمت ها کردن، روی کتاب آوردن. از این لحاظ خواهش من همین است برادر عزیز که از داخل همین مذهب خودمان ما همه دلیل ها و حجت ها را یافته می توانیم. اگر مقصدهای شما مراجعت با این نفرها باشد یا مراجعت به دیگر مذهب ها باشد، ماها برادران عزیز اگرچه ما تعصبی به مذهب ها نداریم، ما همه اینها را البته اهل سنت و جماعه میشماریم. هیچ کدام اینها را نمیتونیم گوید که اینها در راه خطا و در راه مقصد گناه رفتن. ولی گفتنی هستم که پیروی از مذهب خودمان برادران عزیز بسیار مهم است و بینهایت ضرورت به سراغ دیگر مذهب و به دیگر شخصیت هایی ندارد. اگر چندی باز میگویم که ما به نسبت هیچ کدام اینها برادران یگان بدبینی نداریم. ما همه اینها را میگیم خداوند از ایشان راضی باشد و خداوند اینها را رحمت و مغفرت کند. ولی شما هر مسئله را که اگر فهمیدنی باشین از داخلی مذهب خودمان البته گیرین، زیرا که من حاضر این سوال جواب هایی که با شما دارم دانین که همه این از داخلی مذهب خودمان هست. خب سوال دیگری که اینجا آمده است، بابای حاجی میرزا گوید که نماز تراویح را از چند تا چند نفر می توانند بخوانند و با چند سوره می شود خوانده. نماز تراویح برادران عزیز و گرامی از زمره سنت های تأکیدی هست. یعنی اگر ما نماز تراویح را اگر نخوانیم، البته برادران عزیز ما گناهگار میشیم، زیرا این هم از گویم سنت های رسول اکرم صلی الله علیه و سلم با سنت های رسول الله، با کردار پیامبر و با کردار اصحاب پیامبر ثابت است. از این لحاظ ما ها نمیتونیم که نماز تراویح را ترک کنیم یا اینکه نماز تراویح را از 20 رکعت کم خوانیم. ولی در عدد نفرهاش امروز که از بس که این وبایی که تمام سراسر عالم گرفته است و مردم همه در داخل خانه هستند، شما در داخل خانه هم میتونین تنها هم باشین خواندش میتونین، همراه فرزنده هم که باشین، همراه خانواده هم که باشین، فقط مردینه ها گویم بچه اکاتون خب صف اول میستن
زنها اگر جماعت کردنی باشین در صف آخر میستن. با همین طریق یکی از شما مقصد از مردها یکی پیش میدارد و نماز تراویح را دو رکعت هر سوره را که میخوانین خواهرها و برادرای عزیز اجازت است. ولی اگر خواهرای ما علاهیده هم که خوانند این ده هم رخصت است. خب اگر شخصی گناهگار توبه صدقاً کند سوال دیگر، ولی در سرش فکرهای بد آید از کارهای پیشترک کردهش، آیا گناهگار می شود؟ هر کسی که مبتلای گناه بود برادران عزیز و محترم، وقتی که گناهگار بود و لحظه آمد که دیگر از کردارهاش پشیمان شد، مقصد بسیار در دلش یک غم پیدا شد که حقیقتا من تا امروز کاری خطا کردم، کاری نادرست کردم، ضرور همین است که من باید منبع اینها را باید به بندگی خدا گذرانم، الله را از خودم راضی کنم. برادرای عزیز، ما وقتی این نیت در پیش گذاشتیم بگذار عمرم به 50 باشد، بگذار 60 باشد، بگذار 70 باشد، خدای مهربان همیشه ما را گفته است لا تقنطوا من رحمت الله، از رحمت من ناامید نباشید. و الله مهربان ما را به توبه کردن دلالت کرده است که اگر شما توبه کنید التائب من الذنب کمن لا ذنب له. پیامبر میگه کسی اگر گناه از گناههای کردگیش پشیمان شود توبه کند مثل کسی هست که گناه نکرده باشد. از این لحاظ بسیار یک حاضر لحظه های خوبی هست، بسیاری برادرای هست، بسیاری پدرهای هست، بسیاری مادرها خواهرای هست که شاید ابتدا از همین ماه رمضان کنند، گویند تا امروز خیر حقیقتا بی پروایی کردیم، بی اهمیتی کردیم، خب در غفلت بودیم، لیکن درک کردیم که بندگی خدا بسیار مهم بوده است. الله مهربان خیلی ذات مهربان بوده است که این قدر سال بگیم از رزقی عطا کردش خوردیم ولی هیچ گاه بندگیش هم نکردیم، هیچ وقت رازق و رزاقش هم نشناختیم، ولی خدای مهربان با همون دادگیش از ما کم نکرد. گفته اینها را در ذهناتون آوردین، رو به سوی خدا بیارین، الله همه گناه های شما را انشاءالله موافق همین وعده ها میبخشد. عزیزای خدا میگم بازا هر آنچه هستی باز آ، گر کافر و گبر و بت پرستی باز آ، این درگاه ما درگاه نومیدی نیست، 100 بار اگر توبه شکستی باز آ. ببین چقدر عزیزای خدا برای ما همه آنچه که من گفتم در این مصرع ها برای ما و شما آگاه کردن. انشاءالله فقط شما صدقاً بیایید، شما توبه شکن نباشید، برای شما انشاءالله قبول است. در دوام سوال گفته است آیا فرق از نجس یا نجیس چی فرق دارد؟ اینا همه مرادفند برادرای عزیز. خب یعنی نجس، نجیس، خبث، خبائث، ریجس، همه اینا معناش فقط به ناپاکی به همینا دلالت میکنه، همه اینا مرادفند، اینا یگان فرق بین دیگر ندارن. بابای حاجی گوید که در ماه رمضان بیلیارد به سوم بازی کردن ممکن است یا نه؟ سوال یکمش این بود است. در ماه رمضان فقط گویم برادر عزیز در حدیث های پیامبر یا تاکید فقهای اسلام من کردگیان از نردی بازی را من کردگیان، ولی دیگر بازی هایی که هستند مثال دمینا هست یا مثل برادر ما میگه اینا بیلیارد است و دیگر بازی هایی که هستند، این را در مذهب خودمون اینها را مکروه تحریمی میگن، یعنی میگد وقت چه آدم باید بیهوده صرف نکنه. برادر عزیز این هم یه موضوع علاوه است که من درباره وقت برای شما گپ زنم که وقت از همه چیز قیمت ترینی هست که ما در عوض یک کاری که 2 ساعت 3 ساعت آدمی هست که باور کنین از سحر تا نیم روز یا از سحر تا بیگاه به همین بازی ها مشغولن
که وقت تا ضایع میکنی، وقتای تا از دست رفته که این بسیار ارزش بلند دارد. برای همین خاطر مذهب خودمان گفتند وقتی چیزی قیمت تا در برابر یک چیزی بگیم بسیار ارزان، یک کاری بسیار بیهوده وقتی صرف میکنی تو گناهکار میشه. از این لحاظ برادرای عزیز، از این دیده حتی باور که 1 ساعت خواب کنید او بهتر است. از این دیده در یگان کاره که دیگر مشغول شین، یک صحیفه کتاب بخونین. اصلا برادرای عزیز وقتی من کتاب میگویم، عزیزای خدا میگه انیس کنج تنهایی کتاب است. بیشتر با کتاب مشغول شین. خواه کتاب دینی است، خواه کتاب غیر دینی است، هر چی باشد شما با کتاب خواندن مشغول شین. این کتاب بسیار لذت دارد، بسیار راحت دارد و وقت از ضایع نمیکنی برادرای عزیز. در کتاب خواندن بسیار معلومات زیاد میگیری، بسیار گویم فهم کلان میگیری. از این لحاظ در راههای صرف کردن وقت این هست، نه شخمت و نه قرطه و نه دیگر بازی هایی که وجود دارد. سوال دیگری کرده است که شیعه گفته کدام مذهب داره؟ این شیعه چیزی که خودمون اهل سنت میگیم و الجماعه، با همین اهل سنت با خودش بین مذهب ها داره. مذهب حنفی داره، مالکی داره، شافعی داره، حنفی داره. این شیعه هم بیانم یک طایفه، یک گروه را شیعه میگن و این شیعه ها هم با خودشون اینها با چند طریقه های مثال مذهب ها دارن، باز مقصد گروه ها دارن. از اینها بسیار بسیار گویم جدا شوی هاشون و طریقه بندی هاشون و ایناشون بسیار تباهی بده. برای این برادرای عزیز و گرامی همیشه حرکت کنید که پیروی از اهل سنتی و جماعت داشته باشین. خب سوال دیگری آمده است. بابای حاجی میرزا گوید که برادر کلانی بالای برادر خردی چه حق دارد بیان میکنه. البته هر یک برادرایی که از ما کلانترن خاطری کلانتری، یعنی حقشون همین که و یا کلانترن. ما همیشه کلانترا را بین پیامبر نازل میگو که لیس منا من لم یرحم صغیرنا و یوقر کبیرنا. از ما نیست گفتن یا محبای ما نیستن، پیروای من نیستن کیا؟ آن کسانی که به خردهای ما رحم نکنن، یعنی در نسبت فرزندکای خردمان وقتی اهمیت نمیتیم، تربیه نمیکنیم یا بالاشون بسیار یک سختی و ظلم میاریم. حضرت گفتن که این راه روش اختیاری شما معنای را دارد که تو از امت من نیستی، تو از پیروی دین من نیستی. و دیگر و یوقر کبیرنا، کسانی که کلانترهای ما را احترام نمیکنن، به قدر کلانترهای ما نمیرسن، ویم از امت من نیست گفتن. و این خاطر کلانتر خواه برادرت است، خواه از او دا با گویم خواهرت است، اپت است کسی باشد، وقتی عمرش که کلانتر باشد وی باید که احترام داشته باشد. یعنی همیشه در پیش او آداب رعایت کردن در کن. خب سوال دیگرش بابای حاجی میرزا گوید که در این شرایطی که کرونا ویروس آمده است ما روزه بگیریم یا نگیریم؟ برادران خواهرای عزیز، من چند روزی هست که خیلی و خیلی یگان جای مبالغش نیست، تلفن‌های زیاده که مرا خودی آدمای بیمار شدگی زنگ میزنن یا نفرهایی که مقصد از ترس بیرون نمی براین که در ملک‌های مقصدمون غریبی هستن. من چندین تای اونها را با هم طریق تلفنم گفتم که شما در یک حالت قرار دارین که این حالتی که حتی شما خود میگوین من بیمار هستم یا میگین حتی که خوردنی چیزی نداریم یا او خوردنی هایی که ما داریم مقصد هیچ قوتی نمیبخشد، با در برابر این مشغولی بکاریم که همه حاضر کاریابی در این لحظه هایی که حاضر هستین که خودتان میگوین که هیچ امکان ندارد حتی همون روز شما طعام شده میابین. زین لحاظ برادرای عزیز این آیت هایی که بیشمار در قرآن ما داریم و حدیث هایی که از پیامبر داریم، یسرو ولا تعسرو، این بشرو ولا تنفرو، انما بعثت میسرین ولم تبعث معسرین.
حبیب خدا میگه آمدم که تا آسانی بیارم به بنده های خدا، نه آمدم که تا مشکلات بالای بنده های خدا بیارم. از این لحاظ برادرای عزیز، در این حالتهایی که شما قرار دارین، شما روزه هاتون بخورین و انشاءالله شما این روزه ها را قصدا نخوردستین. شما در اینجا عذر دارین، عذر شما را شریعت میپذیره. خدا خواهد این روزه های سخت که گذشت، شما بعد میتونین که در هر یک روزی خوردگیتون یک روز روزه بگیرید. این از حکم شریعت برای شما. خداوند همه شما را، بیماری هاتون را شفا کرد و کسایی که مبتلا نشیدن، خدای مهربان شما را مبتلای این بیماری نکنه. برادرایی که شما از اونا منتداری میکنین که دستونا میگیرن، برای شما خوراکه میتن، خدای مهربان اونها را توفیقاشون، محبتاشون، اخلاصاشون به دین خدا با زیاد کنه و همچنان همیشه دستاشون پر از مال باشد، تا که خدا برای اینا این چنین انصاف داده است که از حال شما خبر میگیرند. دیگر سوال، بابای حاجی میرزا خب معنای همین را گویید: لا اله الا الله وحده لا شریک له احدا صمدا لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. معنای این برادرای عزیز لا اله الا الله معناش همین است که بجز الله توانا دیگر الهی نیست، دیگر معبودی نیست بجز آن خدای بزرگ، آن خدای توانا، آن خدای بی‌مثل، آن خدای بی‌مانند. وحده لا شریک له، الله مهربان بین تنهاست، یک است و هیچ شریکی ندارد. احدا صمدا، البته باز هممون است، خدای یگانه است، خدای یکتاست. صمدن، این خدای هست که نیاز ندارد. چگونه که ما نیاز داریم، الله نیاز ندارد. لم یلد و لم یولد، خدای هست که کسی را نزاید و خدای هست که از کسی هم زاییده نشده است. ولم یکن له کفوا احد، خدای هست، الله هست که هیچ قدرت، هیچ توانایی، بین خاص زمینی باشد، خاص آسمانی باشد، با قدرت این، با توانایی این پروردگار برابر شده نمیتواند. این شما دایم خوانین، این بسیار ثواب کلانم دارد. بابای حاجی میرزا گوید که معنای سلفی چیست و چی کسانی را سلفی میگویند. سلفی برادران عزیز کسانی را میگن که پیروی از سلف صالح دارند. سلفی گفته گذشتگان، یعنی گذشتگان ما از پیامبر نازنین ما سر کردگی تا چاریارا و تا دیگر اصحاب پیامبر، تا امام ابو حنیفه و امام احمد و امام شافعی و پیروای کسانی که با آیت قرآن، با حدیث پیامبر عمل میکنن، رفتار میکنن، یعنی معناش همین است که اینها را میگن سلفی. یعنی سلفی به معنای پیروی از گذشتگان. ولی اگر مقصد ما سلفی هایی که در ما بودن، اگر مقصد شما اینها باشد، برادرای عزیز اگر جای بخفگی باشد، اینها را سلفی گفتند، ماها برادر عزیز حق نداریم. زیرا که سلفی کسانی هستند که چیز آیت و حدیث پیامبر میگد از او مقصد بیرون نمی شود، لیکن این توده‌ای که در ما بودن، بود نفرهای شاید که در بینشان کسانی که از همه کرداری با باقیمانده‌شان بیزار بودن، اینا نزاعی بودن، یا را نزاعی یا نزاع می انداختن، اینا همیشه جنگ می انداختن، همیشه کردار اینها مقصد با موافق آیت و حدیث نبود. زیرا بسیار در اینها اخلاقهای بد، بسیار سخنهای زشت برادر از شنیده میشه. برای همین بگذار همون برادرها منم شنونم این چیزا باید خودشان اقرار کنن که مقصد حقیقتا از همون پیروی سلف صالح را نکردن. آن چیزی را که عزیزای خدا، من اینجا بسیار مثال آورده میتونم، لیکن حاجت به این نیست. ولی در اصل کلمه سلفی که یک توده مردمی که نزاعی بودن برای خودشان ایرا گرفتن، بر اونها مناسبی این نام نبود برادر عزیز. زیر لحاظ سلفی کسانی را میگن که آن چیزی را که از
рафтори саҳобаҳои пайамбар мебинем, аз ҳадисҳои пайамбар мебинем, 100% дар ҳамон дохил шуда бошанд, иншоаллоҳ инҳоро салафӣ гуфтанд. агар мову шумо ҳам пайравӣ аз амин оятҳо ва ҳадисҳо дошта бошем, агар дар рости мо хоб салафӣ гӯянд, мақсади ягон ҷои ай бигем ё ягон ҷои аз бас ки ин калима доғдор шудагӣ аст, зиллиёт бисёри одамон ҳазар мекунанд ки салафимо нагӯянд. яъне ин калимаро инҳо доғдор карданд. зеро ман бисёре аз нафарҳоеро медонистам ки ҳамон номшон салафӣ буд, лекин дар суҳбатҳошон ба ҷуз ғайбат чизе набуд. ҳолонки ғайбат ҳам ба оят ҳаромай, ҳам ба ҳадис ҳаромай. бинед чӣ қадар мисол бадбинӣ ба ҳадису ба оят, мисол бадгумонӣ ба ҳадису ба оят собитай ки дар ҳамин тӯдаи мардуме ки худшона салафӣ мегирифтанд, дар инҳо бародари азиз ин чизҳо дида мешид. ба ин хотир ман инҳоро маломат мекунам. лекин дар асл маънои калимаи салафӣ пайравӣ аз гузаштагон буд. дигар савол. бобои ҳоҷӣ мирзо гӯед ки ман соли гузашта рӯзадор будам, вале падарам аз ман хафа шуд ба хотире ки ман имкони рафтан ба саҳроро надоштам то молҳоро биёрам. оё назди аллоҳ гунаҳгорам ё на, барои он ки ман рӯзадор будаму беҳол будам? бародари азиз ва гиромӣ, ҳақиқатан дар нисбати бисёри ин суолҳо аз мо мешавад. шумо дар ҳолати рӯза доштан вақте падара итоат намекунен, модара итоат намекунен, ин яқинан дигар ин рӯза худаш иборат аз тарбия аст. вақте дар дохили рӯза мақсад ман рӯзадорум гуфта дигар пеши падар баланд нашай, ман рӯзадорум гуфта дар ягон кори тра агар мақсад пай корот бигиранд дигар дунболи кор нарай ки ман рӯзадорум гуфта. ин медонӣ ки итоати аз падару модар накардан ин гуноҳуш, бародари азиз, ай ӯ савобе ки ай рӯза мегирӣ, ин вазнинтарай. барои ин хотир шумо дар баробари рӯза доштантон ҳар чизеро ки аз ҷониби падарҳо ва модарҳо мешаванд, фақат як агар моро дар як далолати роҳи нодуруст кунанд, ин ҳолатда ман аз мисол падар ё модар итоат намекунам. вале ҳамун итоат накардан ман бисёр бояд бо суханҳои нек нарм қатъӣ фаҳмонам. на ин ки мисол дуруштонаву ту ина ҳақ надорӣ, ин хелқати ман муомила накӯ, ин хелқати ман гап наза. бародарои азиз, дар ин шумо гунаҳгор мешед. барое ки ҳатто дар сураи луқмонам худои меҳрубон мега ҳатто падарат агар дин надошта бошад, яъне бигзор бигем ки як одами бедин бошад, як одами бутпараст бошад, ҳатто мега шумо ҳатто ҳаққи эҳтироми ӯ аз болои сари шумо дур намешавад. шумо бояд ӯро ҳатман эҳтиром дошта бошед. хоб саволи дигар. бобои ҳоҷӣ мирзо гӯед ман метавонам баъди аз рукӯъ хестан раббано лакал ҳамд ҳамдан касиран таййибан муборакан фӣ гӯям ва дар байни ду саҷда рабби ғфирли, ва чӣ дар намозҳои фард бошад ё чӣ дар суннат? метонен албатта шумо вақте баланд шуден ин калимаҳое ки шумо оварден раббана лакал ҳамд ҳамдан касиран таййибан муборакан фӣ, ёра гӯен ҳеҷ ягон боке надорад. ё дар ҳолати саҷда рабби ғфирли рабби ғфирли рабби ғфирли, шумо суббуҳун қуддусун раббуна ва раббул малоикати ва рӯҳ, шумо инҳоро метонед гӯед, ягон зиёне надорад иншоаллоҳ. хоб бобои ҳоҷӣ мирзо гӯед ки ман метавонам ки ба хотири эҳтироми назди падару модар саҷда кунам. бародарои азиз ва гиромӣ, яъне эҳтироми падару модар иборат аз ин нест ки ту дар пеши пош афтиву саҷдаш кунӣ. лекин агар шумо пои вая буса кунӣ, дастоша агар буса кунӣ, пешониша агар буса кунӣ, иншоаллоҳ дар ин гунаҳкор намешӣ. вале мақсад чи аст? дар пеши хо падар хо модар хо касе набошад, инсон афтидаву чхеле ки дар пеши худо саҷда мекунад, инда иҷозат нест. мо ҳадисе дорем бародарои азиз ки ана ҷаноби
ابن ماجه میارد، میگه رسول اکرم صلی الله علیه و آله لو کنت آمرا احدا ان یسجد لغیر الله لامرت المرأة ان تسجد لزوجها. پیامبر میگه اگر سجده کردن برای نفر اجازت میشد، من زنها را امر میکردم تا پیش پای شوهرهاشون سجده کنند. امام احمد همین حدیث با طریق دیگر همین متن آورده است و گفته است من عظم حقه علیها. به خاطر چی؟ به خاطر که حق بلندی که مردها بر بالای زنها دارند. اگر اجازت میشد من زنم میگفتم پیش مردها سجده کنم. از این لحاظ یعنی اجازت نیست، نه زن پیش مرد، نه فرزند پیش پدر و مادر. یعنی حق تعظیم فقط و فقط نزد الله هست. فقط الله حق تعظیم دارد. میانمون خم میکنیم، سرامون در خاک میمونیم، پیش الله همش اجازت، پیش مخلوقش برادرای عزیز اجازه. این احترام پدر و مادرم در خدمت کردن شد. یعنی شما دل وی راضی کنین، دل وی به دست بگیرین، انا همین احترام پدر و مادره. اینا میگن احترام کردن. بسیاری از برادرای ما به قدر پدر و مادرها نمیرسن، در زندگی به قدرشون نمیرسیم، بعد مردنش بعد دیگر مقصد نمیدانم آبهای چشم روی ریا هست، یا اینکه نان و آب دغدغه‌ای که میکنیم، اینها دیگر برادر عزیز، در اینها دیگر تو امید نکن که یعنی آن ثوابی را که من در حیات میگرفتم او را بعد مرگ گرفته میتونم. یا بسیار من دیگر صورتاش را میاریم در تگای مثال در تنای دیوال من میزنیم. اینا معنای احترام ندارن. در حیات به قدرشون برسیم. در حیات هم تا دستش برداره بگه بچه من از تو راضیم، خدا برکتت دهد، انا همین برای شما خدمت های. خب بابای حاجی میرزا گوید که من میتوانم که در نماز تراویح در دستم تلفن گیرم و از روی آن ختم قرآن کنم. نه، این اجازت نیست که ما در دست تلفن بگیریم یا قرآن بگیریم و از روی آن مقصد ختم قرآن کنیم. اگر یگان نفری که حافظ قرآن از پیش در آیه و کسی که وی لقمه میتید، انا اون کس اگر تلفن در دستش داشته باشد یا کتاب در دستش باشد، برای اون کس می شود که هرگاهی که در کجایی که فراموش کردی وی لقمه میتید. اینش درسته. بابای حاجی میرزا گوید که کیناهای حضرت یوسف، حضرت عمر را تماشا کردن جایز است یا نه؟ کیناها را، همین کیناهایی را که اگر اهل سنت و الجماعه مثل حضرت یوسف یا حضرت عمر یا حضرت ابوبکر، کیناها بسیاره، لیکن نگاه کنین که تهیه‌گراش کیه. اگر تهیه‌گران اینها مثال اهل تشیع باشد، یعنی شیعه ها باشد، بعد در داخل اینها بسیار خرافات ها و شرکیات و بسیار عقیده های نادرستی را میمونند که بعد همون نفرها در نظر شما برادرای عزیز به موافق تهیه اونها داخل میشه. برای این اهل سنت از آن چیزی که منبع های خودمان داریم، از این که کینا میسازن، اینها را تماشا کنیم. یعنی هر کتابی را که ما میخوانیم ما میبینیم صاحبش کیه. انا همین کیناها را هم دیدن در کار، کیها همین را تهیه کردن. یعنی اینها مقصد اهل سنتن یا اهل تشیع؟ اگر اهل سنت باشه تماشا میکنیم. بابای حاجی میرزا، من دختردار شدم، در گوشش نام الله هست. این چی معنی داره؟ خیلی معجزه‌های الله هست. می شود که در گوشش نام الله میاد. شاید بسیاری من دیدم در همین اینترنت تا چه اندازه که حقیقت دارد. بعضی میوه ها را پاره میکنن در درونش صورت الله هست. بعضی آسمان را نشان میتد با ابر سوره مثل کلمه الله پیدا شده است. اینا قدرت های الهی میشوند. برادر عزیز، این معجزه هستند که انشاءالله باز برای همون صدق ما یا برای گویم که همون دینداری ما، برای توفیق ما، اینها انشاءالله با دلیل ها و حجت ها هستند. بابای حاجی میرزا، شما گفتید که دجال در وقت نزدیک شدن قیامت می آید
баъзеҳо мегӯянд ки ин дар давраи ҳазрати мусо ва исо буд. барои мо маълумоти ман барои ҳамин пештар гуфтам ки дар бораи даҷҷол, дар бораи яъҷуҷ маъҷуҷ, дар бораи он ҳайвоне ки берун мешаваду сухан мегӯяд бо мардум ва дигар аломатҳои қиёматда ман барномаи дигарамда як барномаи махсус мекунам иншоалло дар бораи ҳамин аломатҳо. ва дуюм саволеро ки дар инҷа гуфтам ҷавобшо мегардонам: мурда мешнавад ё намешнавад, рӯҳ азоб мекашад ё ҷисм? дар гирди ино як гӯем ҳамин ду савол хати ман 40 ё 50 дақиқа суҳбат мекунам. шумо аз унҷа метавонед ки баъд маълумототона бигирем. бародар азиз, бобои ҳоҷӣ мирзо гӯед ки бевузӯ амри маъруф гӯш кардан дуруст аст. таҳорат ҳам ки надошта бошен, амри маъруфа гӯш кардан ҳичи боки надорад. дароз кашидагӣ ҳам ки бошен, гӯш кунен, ҳичи боки ҳам надорад. ҳатто бе амри маъруф ҳам ё ояти қуръона ҳам шумо агар бетаҳорат ҳам ки бошед, мисол гӯш кардан ё дар ҷойгаи хоб дароз кашидену мисол дар гӯшотон мемонед, хоб ё ин ки телефона мемонед ё телевизора мемонед, ҳичи боки надорад. шумо ба ҳазур гӯш кунед. фақат қуръона ба дар ҳолати бетаҳоратӣ ба дастон қапиданда иҷозат нест. лекин дар ҳолати бетаҳорат будан қуръона шумо хонда метавонед, яъне аз ёд метавонед хонда. ё ин ки ана гӯш карданшам дар ҳолати бетаҳорат метавонед. амри маъруф ҳам ҳамчунон ва ҳамчунон метавонед дар ҳолате ки дар ҳам ҷойгаи хобтонам дароз кашидагиен, шумо ояти қуръона мисол сураҳое ки медонед аз ёд такрор кунед, ҳичи боки надорад. бобои ҳоҷӣ мирзо: зани ман чанд сол боз ҳомила намешавад. ба ӯ гуфтанд ки дар ҳолати ҳайз ҳамхоба шавам ҳомиладор мешавад. оё ин ҷоиз аст ё ноҷоиз аст? худои меҳрубон дар сураи бақара ояти 222 мефармояд ки аъузу биллаҳи мина шайтони раҷим: фаътазилу нисоа фил маҳиз вала тақрабуҳунна ҳатта ятҳурна. аллои меҳрубон гуфт ки шумо дар ҳолате ки занҳо мубталои бемории занона бошанд, шумо бо онҳо наздикӣ накунед то вақте ки онҳо пок нашаванд. яъне ҳайз ё ҳамун бемории занона камтаринаш 3 рӯз, зиёдаш 10 рӯз. дар ҳамин муҳлат, дар ҳамин ҳолате ки вай хун мебинад, шумо ҳамхоба нашавед. тамоми фуқаҳо мегӯянд агар касе ки бо зан дар ҳолати ҳайз ҳамхоба мешавад, агар гӯянд ки нодуруст аст ҳами накун, бигӯяд ҳичи гапе надорад, одам ай дин хориҷ мешавад. бибинем бародарои азиз, ай дин хориҷ мешавад. бо аз сари нав бояд ту калима арза кунӣ, аз сари нав бояд ғусл кунӣ то боз мусалмон шавӣ. ё дар ҳолати нифос, вақте ки занҳо таваллуд мекунанд, яъне нифос ки ҳадди аксараш 40 рӯза, дар ӯ ҳолат ҳам ана ҳамин хел касе агар гӯяд ҳичи боки надорад, эй гап аст, ё ба ояти қуръон собитанд. барои ҳамин эҳтиёт кунед ки ин одама ба куфр мебарад. ва касе агар ҳамира агар саҳван ё нофаҳмида ё шаҳват мақсад хеле ҳолатша танг карду ин одам даст ба ҳамин кор зад, мегӯяд ҷаримааш ҷубронаш чи аст? мегӯяд бояд 1 динор ё нисфи динор бояд садақа кунад. 1 динораш 425 грамм тилло ай. нисфаш ҳисоб кунед ки яъне боз 202 грамм тилло. ира ба нарх мегардонед чанд сум мешавад ва ҳамин қадара бояд ки шумо садақа кунед то ҳамин гуноҳи кардагитон аз гардантон соқит шавад. хеле ки як одам қасам мехӯрад валлоҳи биллоҳи таллоҳи ё мега аллоҳ бизанам худо бизанам, лекин дурӯғ мегӯяд. ҳамин ҳолатда бин дар оятҳои қуръон кафорат дорад, ҷуброн дорад. яъне ё 3 рӯз бояд рӯза бигирад ё 10 мискина таом битад. яъне ба суми сомонӣ бигем бояд то 200-250 сомона бояд ҷаримаша битад. агар натад, ин ҳамчун гуноҳи кабира нависонда мешавад, пеш худо ҷавобгар аст. барои ҳамин ҳар як гуноҳ ба худаш ҷуброну ҷарима дорад.
لیکن جریمه این همینه. کسی تو را دلالت کرده است که زن در حالت حیض اگر نزدیک شوی حامله دار می شود، وای برادر عزیز خیلی خیلی گویم طبیبی ابله بوده است که هیچ یگان طبیبی روی دنیا این دلالت کردگی نیست. از این خاطر از این مسئله انا دادر عزیز دور باشو. از خدای مهربان همیشه تمنا کن که دعا کن که الله مهربان از این نعمت ما را برخوردار بگردان. ان شاء الله فکر میکنم کمی در خود ماندگی را احساس میکنم و سوال هایی که در اینجا باقی ماندن، خدا خواهد من اول سوال هایی را که برای شما گفته بودم در باب نشانه های قیامت و مرده میشنود یا نمیشنود، خدا دانا است در همین بین باز 2-3 روز دیگر ما میتونیم که این سوال ها را جواب بگردونیم و بعدا با سوال هایی که هست یا سوال هایی که با شما مقصد ارسال میکنین، انشالله اینا بچه ها می نویسن در دست من میتن. خدا خواهد من برای شما جواب هاشا میگردانم. خداوند تن نصیحت. بیا ای بی ادب خود را ادب کن، بیا ای بی ادب خود را ادب کن، مسلمان زاده ترکی نسب کن. بیا ای بی ادب، ای شانی بی ادب، بیا ای بی ادب خود را ادب کن، مسلمان زاده ترکی نسب کن. مسلمان زاده هستی، نسب تا ترک کن. من فلانی هستم، من بچه فلانی هستم، اینها را ترک کن. میگوید برنگ احمر و رگ و خون و پوست عرب نازد اگر ترکی عرب کن. حضرت میگوید اگر با همین رنگ احمر، یعنی عرب ها را سرخرو میگویند، اگر عرب ها با قبیله عرب بودنشان، با سرخرو بودنشان، اگر خودشان به شما فضل دادن، ترکشان کنید که اونها برای شما لازم نیستند. در اسلام نسب داشتن این اعتبار نیست. خدا در قرآن میگوید ان اکرمکم عند الله اتقاکم. بین خداوند با همه قبیله ها مراجعت میکند، چی تاجیک باشد، چی ترک باشد، چی تاتار باشد، چی روس باشد، چی امریکایی باشد، کسی نباشد. میگوید از بین همه شما در بین من مکرمترین شما، با عزتترین شما کسی هست که از خدا میترسد. کسی از خدا میترسد و در نزد پروردگار قدر و درجات خاصه ای دارد. ایشان بدن این مقصد اون نیست که درجه او از ما و شما بلند باشد، بلکه در نزد خدا درجه از همه بلند کی داشته است؟ کسی که از خدا میترسد. بر روز حضرت سلطان ابرار بفرمود از لب شیرین شکروار، گوش اندازید، به سوی فاطمه ای امت الله بترس از قهر حق، گو ذکر آگاه. فاطمه که دختری محبوب ترین دختری رسول اکرم است، پیغمبر به او چی میگوید؟ این ایشان ها که چند قدر دورن از پیغمبر، این فاطمه چند تا نزدیک است. میگوید که ای فاطمه بترس از قهر حق و ذکر آگاه، از خدا بترس. مکن تکیه به من زینهار زینهار، که محشر روزی سخت و کار دشوار. تو به من هیچگاه تکیه نکن که من دختر پیغمبر هستم، زیرا که محشر، زیرا که قیامت چه میدان دهشتناکی هست که قرب حق به موقوف عمل هاست، وگرنه در راه طاعت خلل هاست. عمل تا زیاد کن ای فاطمه. منازی که پیامبر زاده ام من، میان بندگان آزاده ام من. نناز میگوید که من دختری پیغمبر هستم، در بین تمام مردم فرق کننده هستم. نناز میگوید با فردا از عمل پرسند بسیار، زیزاد و نسل کی پرسند هشدار. ای فاطمه از نسلت نمی پرسند، از اولادت نمی پرسند، از عملت می پرسند. چه عمل داشتی؟ کلکم بنو آدم و آدم خلق من تراب. پیغمبر میگوید همه شما ای مردم فرزند حضرت آدم هستین و آدم خدا از خاک آفرید. یک حدیث من برای شما میخوانم، این بی نهایت الک جدا کننده است. یعنی کی در نزد پروردگار قدر دارد؟ پیغمبر خدا میگوید یا ایها الناس
این حدیث پیغمبر در بالای اشتر در شهر مدینه خواندن، خطاب کردن، خطبه خواندن. ای مردم، چی گفتن در مردم؟ ان ربکم واحد، خدای شما یکه هست. و ان آباکم واحد، پدرهای شما هم یک پدر است. الا لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی ولا لاسود علی احمر ولا لاحمر علی اسود الا بالتقوا. پیغمبر گفتن نیست فضل بین عرب و بین غیر عرب، نیست فضل، نیست فضل بین غیر عرب و با عرب، نیست فرق بین سیاه پوست و سرخ پوست. پیغمبر میگوید ولا لاحمر لاسود ولی اسود لاحمر، سیاه پوست و سرخ پوست گفتگی در اسلام نیست. گفت پیغمبر الا بالتقوا، مگر که در نزد خدای خود شما با عزت میشوید وقتی که از خدا بترسید. چی سرخ رو باشید، چی سیاه رو باشید، چی ایشان باشید، چی غیر ایشان باشید، فقط با خدا ترسیدن فرق میکنید. رسول اکرم در آخر چی گفتن؟ الا هل بلغتو؟ گو همه شنیدید که فقط فرق کننده در نزد خدا به ترس خدا می شود. قالوا نعم، بله گفتم پیغمبری خدا همه من شنیدیم. قال فلیبلغ شاهد الغایب، پیغمبر گفتن مادامی که شنیده باشین، کسانی که در این مجلس نبودن به اونها هم رسانید. یعنی باید که بین ایشانها و بین غیر ایشانها باید که تکبری وجود نداشته باشد، جدا کردن وجود نداشته باشد. وای گفته است که ما دختر میگیریم لکن دختر نمیدهیم. این فضل بین، دختری ما را میگرفته است لکن دختر ما را نمیداده است. آیا این جدا کردن نیست؟ اصلت از قطر منی لایق تو نیست منی. خبر میده اصلت از قطر منی لایق تو نیست منی. از راه بول شدی کبر و منی ها چی کنی؟ ای انسان کسی نباشی، تو از راه بول شدی. میگوید امروز این جدا کردن چی کارش میکنی؟ تو این کبر و منی ها چی کنی؟ این کبر و این منی های تو چی در کار است؟ باید که ما و شما جدا نکنیم. در ملک ما و شما فقط اسلام داشتن شرط است. ایشان است غیر ایشان است، اما در نزد خدا برابر است، مگر که با عزت ترین ما فقط کسی که از خدا میترسد، انا همون با عزت ترین انسان در نزد خدا به حساب میرود. این جوانی که اگر همچنان اگر خانه رفته باشد که این خیل گفته باشد هم خانه را ترکش کن، رو دختر دیگر کسا بگیر. السلام علیکم ای دوستی خدا حاجی میرزا، من یک جوان عاشق مدرسه محمدی شما که از شهر دوشنبه از شما خواهش میکنم با این سوال من جواب گویید. من یک اپه بی نماز دارم، روز جنجال خوردم با این اپم، بعد من به کار رفتم، از کار گشته به خانه آمدم که مادرم با من یگان گپ ناپرسیده جنگ و جنجال برداشت و به سوی من گشته گفت که عاقت کردم، برآمده رو از خانه من. بعد با همین سخن سخت مادرم من خودم را خواستم که به قتل رسانم. در حالت با قتل رساندن اسلام و سخنان سخت تأثیر شما نگذاشت که من خودم را به قتل رسانم. آیا من چیکار کنم؟ آیا من با همین سخن سخت مادرم عاق کرده و دوزخی شدم؟ من چیکار کنم؟ به خانه برگردم یا نه؟ التماس جواب دهید. من جوان نمازخوان 5 وقته هستم و با روزه، خدا مددگارتان باشد. البته من اول میگویم که با کسانی که بی نماز هستند شما باید که یک معامله کنین که اونها را به سوی نماز جلب کرده توانین. اونها قطع درشتانه شما صحبت نکنین. طرز تبلیغ، طرز دعوت این نیست که ما بی نماز از معرکه خود بیرون کنیم یا بی نماز تماما انسان نشماریم. این گونه باید معامله نکنیم.
بینماز است، یعنی باید توصیه دادن در کار، باید نصیحت کردن در کار، راههای خوب به او نشان دادن در کار، پیش یک عالم برینش تا که دل وی ملایم کند. با این گپ‌های سخنی سخت و قبیح عاقبت کار البته با این انجام می‌یابد. لیکن بسیار غلط است که مادر و پدر در اندک کار فرزندها را عاق میکنند. بسیار غلطی کلان است. در اسلام عاق وجود ندارد، عاق نکنید، زیرا که بین سبب یک عاق شدن او اگر بعضی همین موعظه های ما و شما نمیشد، این جوان تیار بود است که خودش به قتل رساند. برای چی؟ برای که مادرم که عاقم کرد تمام من دیگر روی جنت نمیبینم. این گونه اعتقادی پر تأثیر در وجود این جوان وجود داشته است. برای همین باید این مادر هر دو فرزندها را میشیناند، با اینها نصیحت میکرد، با این دختر بینمازش تاکید میکرد که دخترم خیلی با نماز شو، از گپی دادرت ملال نشو، و دادرش هم نصیحت میکرد که با طرف اپای خود این گونه معامله نکن. گفته این باید که استفاده میبرد، نه اینکه در حال با اندک کار. بسیار از در اینجا خطا میآید که مرا پدرم عاق کرد، مادرم عاق کرد، سببش میبینی یک سببی نه چیزی هست. این جوان البته عاق نشده است. این جوان اگرچه حکم خدا را بر اپای خود رسانیده است و شاید این مادر سراسیمگی کرده است، شاید در مادر سخن نادرست رسانیده باشند و این مادر تا حد آمده است که این فرزند عاق کرده است، این فرزند میتواند که باز نزد مادرش رود، خانه رود و عاق شده نیست. از مادر خود عذرخواهی کن، مادر تو را بخشد، در حق دعای نیک کند. ان شاء الله وای اونها یک کان رحم هستند و اینها دائم دلسوز هستند. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. خدای مهربان جمیع آن بندگانی که به ما سوال ارسال کردند و امروز سبب شنیدن چندین نفرهای دیگر شد، خداوندا این سوال دهنده ها را عمر دراز و تنی صحت و از کل آفتا خدا نگهشان بداری، و تمام این بندگانی که در اطراف خانه تو جمع شدند خدایا هر مراد و مطلوبی که دارند مراد و مطلوب هاشون حاصل بگردان و اهل جمعیت ما را عمر دراز نصیب بگردان و از جمیع فتنه ها و تهمت ها و از جمیع گزندها خدا در حفظ امانت نگهشان بداری. آمین یا رب العالمین. اینجا ان شاء الله الحال میخوانیم چند نفرهای هستند که خیر احسان ها کردند. محترم حاجی میرزا با سببی که در خانه امان آدمی پخت و پسکن نیست، من حاجتامون در بیمارخانه بستری می باشم، با همین سبب صدقه مرا برای آبادی مسجد 50 سامانی قبول نمایید و دعا کنید که با همین درمندهای ما شفای کامل و عاجل پروردگار میسر بگرداند. با احترام مخلص شما حاجی سرخان. یعنی بابای حاجی سرخان هم که یعنی چند بار شد که در آبادانی همین مسجد یعنی دستیاری دراز کرده ایستاده است همراه فرزندهایش و امروز که بیمار هستند و اینجا یک داملای دیگر هم از ما خواهش کردند که وایم به کسلی دل مبتلا هست و به نزدیکی یک سهم در همین مسجد گذاشتند، باز هم گذاشتند. خداوند شفای کامل و شفای عاجل با این دو حاجی نصیب روزی بگردانی و خداوند باز هم دولتشان زیاده بگردانی، فرزنداشان اهل هدایت بگردانی و خدمتگار در راه اسلام